به نام خدا و سلام بر شما بیننده آخر خط به گونه زنده از نور هستید. خشم بیشتر ایالات متحده آمریکا در سال 2018 میلادی نسبت به پاکستان. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا پاکستان را متهم به فریب و دروغگویی در برابر ایالات متحده آمریکا و جهان کرده است. رئیس جمهور آمریکا کمک 33 میلیارد دلاری کشورش به پاکستان در 15 سال پسین را احمقانه خوانده و گفته است که پاکستان در 15 سال گذشته با دریافت 33 میلیارد دلار کمک از طرف ایالات متحده آمریکا به آمریکا جز فریب و دروغ چیزی نداده است. ترامپ گفته است پاکستان از ما کمک دریافت کرد، ولی تروریستانی که آمریکا به دنبال آن در افغانستان میجنگند را حمایت کرد و پناهگاه امن برایشان در خاک پاکستان درست کرد. این گفته ها در حال مطرح می شود که چندی پیش معاون رئیس جمهور آمریکا در سفرش به پاکستان و افغانستان پاکستان را متهم به حمایت از گروه های راست‌افکن کرد و گفته بود که ایالات متحده آمریکا دیگر توان تحمل حمایت پاکستان از گروه های راست‌افکن را ندارد. با این حال آیا فرصت یان رسید است که ایالات متحده آمریکا استراتژی جدیدش که در قبال افغانستان و با محوریت موضوعات منطقه چندی پیش اعلام شده بود را به مرحله اجرا در خصوص پاکستان بگذارد؟ در این مورد بیشتر صحبت میکنیم با حضوری مهمانانمون در این بحث، آقایان دکتر عبداللطیف نظری کارشناسی مسائل بین المللی و همچنان عارف کیانی سخنگوی محور مردم افغانستان. مهمانان گرامی به بحث خیلی خوش آمدید. جناب دکتر، آیا فرصت آن رسیده است که ایالات متحده آمریکا در قبال پاکستان در استراتژیش در قبال پاکستان تغییراتی بیاره و استراتژی که چندی پیش اعلام شده بود را در برابر پاکستان به اجرا بگذاره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و احترام دارم خدمت شما، مهمان گرامی شما، جناب آقای کیانی و بینندگان محترم تلویزیون نور. من فکر میکنم که روابط ایالات متحده آمریکا و پاکستان در حال حاضر گره خورده در تنش ها هست و درنمای این روابط هم زیاد مشخص نیست. علت مسئله ای است که ماهیت و ترکیب قدرت سیاسی در پاکستان هم به گونه با ابهام روبرو است و هنوز سیاست خارجی پاکستان در قبال ایالات متحده آمریکا به صورت واضح در واقع تبیین نشده. من فکر میکنم که پاکستانی ها در حال تبیین روی کرد سیاست خارجی اسلام آباد در قبال واشنگتن هست. بله. بنابراین برداشت من است که تا حال را آنچه که ما شاهد بودیم در حوزه دیپلماتیک و به عبارت صریح‌تر لفاظی های آقای ترامپ بوده، در حوزه عملیاتی کارهای اساسی که باید برداشته می شود، من فکر می کنم که آمریکایی ها منتظری هستند که آیا پاکستانی ها روی کرد سیاست خارجی خود را در قبال گروه های افراطی درش تغییر به وجود خواهد آورد ای که در عمل اقداماتی در برابر پاکستان هم نشده دلیلش این بوده؟ من فکر میکنم که یکی از متغیرها میتونه در واقع پیشبینی هایی باشه که در ایالات متحده آمریکا نسبت به پاکستان وجود داره. بله. دومین عامل من فکر میکنم که بحث مناسبات دیرینه و تاریخی هست که بین پاکستان و ایالات متحده آمریکا وجود داره. هرچند این مناسبات دیرینه و تاریخی در حال حاضر کم کم به یک جدال هم تبدیل میشه، ولی من فکر میکنم با توجه به این که هندسه قدرت در جنوب آسیا برای ایالات متحده آمریکا بسیار مهم هست و او توازنی که باید در منطقه برقرار باشه بین هند و پاکستان، آمریکایی‌ها با توجه به چنین چشم‌اندازی تلاش میکنه که هم فشارهای سیاسی و دیپلماتیک را بر پاکستان بیشتر بسازه و هم در پشت پرده از طریق لابی‌های خاص مذاکرات دنبال شود تا پاکستان کاملا از محور غرب و ایالات متحده خارج چند پیش رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا رقیبا یا دشمنای آمریکا را در واقع ازشان نام برد و چین و روسیه را خطاب کرد. فکر میکنید این اظهارات تندی در مورد پاکستان هم بستگی به اون حرفایی داره که در مورد چین و روسیه گفته شد؟ خب ببینید، آمریکایی ها نگرانی هستند که مبادا پاکستان کاملا از محور غرب خارج شود با توجه به روابط دیرینه و تاریخی که بین چین و پاکستان وجود داشته و با توجه به رویکرد سیاست خارجی پاکستان در حوزه بلوک‌های منطقه‌ای از جمله روسیه، چین، ترکیه و ایران. من فکر می‌کنم که آمریکایی‌ها این نقطه هم برش بسیار مهم خواهد بود، چون چین و پاکستان هر دو
در موضوعات تایوان و کشمیر دیدگاه مشترک داره و همچنین در مبارزه با جاه‌طلبی های هند در منطقه دیدگاه یکسان داره. بنابراین آمریکایی ها نمیخواهند که وزنه چین با توجه به اینکه در حوزه آسیا پاسیفیک تمرکز سیاست خارجی آمریکا بر چین هست، در واقع این چین در گذار قدرت به طرف آسیا یا در فرایند آسیایی شدن قدرت به عنوان یک کشور نوظهور خیزش چند لایه داشته باشه. این برای آمریکایی ها بسیار مهم خواهد بود که هژمونی آمریکا همچنان در نظام بین الملل نهاده نشود و کشورهای مثل چین نتانه اصلاحی را که میخواهد در نظام مالی بین المللی به وجود بیاره یا نظام چند قطبی که از او حمایت میکنه در کنار روسیه، پاکستان هم ممکنه به این اردوگاه ملحق شوه و این میتونه برای آمریکایی‌ها در سطوح منطقه‌ای بحران جدید را به وجود بیاره. سپاسگزارم. آقای کیانی، در حال حاضر محاسبات که ایالات متحده آمریکا در مورد پاکستان داره در چه مرحله قرار داره؟ با درود حضور شما جناب دکتر و بینندگان عزیزتان، به اعتقاد ما اظهارات اخیر جناب ترامپ بیشتر از اینکه جنبه استراتژیک داشته باشه اظهارات تاکتیکی است. در این اواخر دیدیم که مسئله گوادر و سرمایه گذاری 47 یا 46 میلیارد دلار چین در بندر گوادر و نزدیکی پاکستان به جمهوری فدراتیو روسیه یک سری تعاملات در جنوب آسیا را ظاهراً برهم زده، اما ای به این معنا نیست که هنوز پاکستان از آن دایری که می باید می بود، یعنی دایری که خود غرب ترسیم کرده بود، عدول کرده باشه یا خارج شده باشه. دایره ای که غرب یا مشخصاً ایالات متحده آمریکا در منطقه ترسیم کرده چی است؟ ببینید، دایره که ترسیم کرده بود دادن بیشتر از 33 میلیارد دلار در طول 16 سال، علارغم اینکه ایالات متحده آمریکا از اولین روزهای شکست طالب میدونست که پاکستان هنوز امنیتش در قبال افغانستان تغییر نکرده، هنوز هم ذهنیت توریست پروری را داره پرورش میده. این خود از بیانگر است که اون پاکستان در خط سیر حرکت میکرد که از لای متحده آمریکا ترسیم کرده بود. بله. و همکنون هم محافظت از تاسیسات اتمی پاکستان وابسته به نیروهای ویژه است که آمریکایی هستند. به شما برمیگردیم آقای کیانی، آیا واقعا پاکستان در مرحله قرار گرفته که باید توسط کشورهای مثل ایالات متحده آمریکا مجازات شود یا حداقل تحت فشار قرار بگیره؟ خب من فکر میکنم که در واقع اگر نگاه رئالیستی داشته باشیم، بدون شک پاکستان یکی از متغیرهای تاثیرگذار در معادلات ناامنی منطقه بوده. بله. همان گونه که به باور بسیاری از پژوهشگران از جمله عرصه کارگزاران سیاست خارجی پاکستان، ایالات متحده آمریکا هم شریکی در این نقش بوده. یعنی در واقع نقش‌های مشترکی در حوزه های مثل افغانستان وجود داشته که در او هم ایالات متحده آمریکا و هم پاکستان دیدگاه یکسان را تا یک نیم دهه گذشته دنبال کرده. ولی من پیشتر اشاره کردم در حال حاضر جدالی که در حوزه سیاست خارجی بین دو تا کشور به وجود آمده ناشی از این هست که دیگه پاکستان او پاکستانی نیست که نسخه ای را که از واشنگتن پیچیده میشه کاملا قبول بکنه، بلکه پاکستان در عرصه منطقه‌ای قدرت منطقه‌ای هست و در واقع با توجه به منافع ملی خود، نه سیاست پیروی بدون چون و چرا از سیاست خارجی آمریکا در منطقه عمل میکنه. بنابراین من فکر میکنم که این مسئله باعث شده که پاکستانی ها همچنان در یک محور قدم بگذاره که هم نقش منطقه‌ای خود را بازی بکنه و هم به عنوان یک قدرت هژمون منطقه نقشش را آمریکایی ها به رسمیت بشناسه و هم بتانه در تحولات افغانستان با توجه به نگاه عمق استراتژیک تاریخی که پاکستان نسبت به افغانستان داره یک بازیگر مهم مطرح باشه. بنابراین با توجه به اینکه هند در حال حاضر در عرصه جهانی جایگاه محکم احراز کرده و حلقه فشار استراتژیک را بر پاکستان روز به روز تنگتر می سازه، برای پاکستان بسیار مهم خواهد بود که در حوزه افغانستان همچنان به عنوان یک بازیگر مهم مطرح باشد. اینجاست که در واقع تعارض منافع بین ایالات متحده آمریکا و پاکستان تا حدودی رونما میشد. یعنی پاکستانی ها میخواهند مثل گذشته قدرت بیبدیل و تاثیرگذار در معادلات امنیتی افغانستان باشه و با توجه به اینکه در حال حاضر جای
جایگاه چین هم و جایگاه هند هم به عنوان رقیب استراتژیک پاکستان داره بیشتر مورد بازنمایی از سوی آمریکایی ها قرار میگیره و تحت تاثیر لابی های هند سیاست تمایل به هند هم آرام آرام در قصر سفید شکل میگیره، برای پاکستانی ها این نقطه قابل تحمل نیست و پاکستانی ها میخواهد کماکان نقش را که در دوره جنگ سر داشت و نقش را که در دوره پسا حادثه 11 سپتامبر داشت تا سال 2009 امو نقش در حوزه تحولات افغانستان داشته باشه. بنابراین تا اینجای کار را تحت هیچ شرایط پاکستانی ها عقب نشینی نکرده و کماکان مثل گذشته روی کرد سیاست خارجیش نسبت به تحولات افغانستان بست و توسعه نفوذ سیاسی یک بحث در مورد در خصوص استراتژی ایالات متحده آمریکا، استراتژی که پس از ترامپ مورد بررسی و قرار گرفته در منطقه این است که این استراتژی با محوریت موضوعات اقتصادی دنبال خواهد شد. چین به عنوان دومین اقتصاد جهان و در حال رشد و همچنان هندوستان هم که یک قدرت اقتصادی میتونه در سالهای بعد در منطقه و در حال حاضر هم مطرح باشه و روسیه از طرف دیگری به عنوان یک رقیب جهانی ایالات متحده آمریکا حساب میشه، روی کرد سیاست خارجی ایالات متحده آمریکا در خصوص پاکستان چقدر متاثر از این حرفهایی است که وجود داره واقعا؟ ببینید، برای ایالات متحده آمریکا مهم است که بتونه نظم لیبرال بین المللی را مدیریت بکنه و چین با توجه به اینکه مشق هژمونگرایی جهانی میکنه در حال حاضر بدون شک یک خطری برای آینده هژمونی ایالات متحده آمریکاست و روسیه با توجه به اینکه در حال حاضر قدرت خود را از نو احیا و بازسازی و حتی نوسازی کرده و خواستار در واقع رسمیت مناسبات چند جانبه در نظام بین الملل و روابط قدرت می باشه، برای ایالات متحده آمریکا به عنوان قدرت‌های رقیب استراتژیک قابل تر هست. به همین دلیل که در راهبرد جدید امنیت ملی ایالات متحده آمریکا هم چین و هم روسیه در واقع رقبای ایالات متحده ترسیم شده که میتونه مانع این نظم لیبرال بین المللی و رهبری ایالات متحده آمریکا باشه. بنابراین چین دیگه او قدرتی نیست که طی سالهای گذشته از نظم لیبرال بین المللی تبعیت میکرد، بلکه در حال حاضر تلاش میکنه که رویکرد توسعه اقتصادی خود را با توجه به مشق هژمونگرایی بین المللی مورد توجه دقت نظر قرار بده. بنابراین با توجه به چنین نقطه‌ای هست که هم ایالات متحده با پاکستان در واقع با یک نرمیش و چرخش داره برخورد میکنه، در عین زمان که فشارهای دیپلماتیک را یا نمایشی و تبلیغاتی را بیشتر در دستور کار خود قرار داده و هم پاکستانی ها احساس میکنه که در حال حاضر میتونه روابط خود را با بلوک منطقه‌ای رقبای غرب بیشتر بسازه. سپاسگزارم آقای کیانی. یک بحث در مورد مبارزه علیه حراس افغانان و اینکه چرا جنگ افغانستان طولانی شد و چرا صفهای مختلفی از گروه‌های حراس افغان در منطقه ایجاد شد و شکل گرفت گروه‌های مختلفی حراس افغانانه، این است که پاکستان واقعا این گروه‌ها را تمویل میکنه و با کمک 33 میلیارد دلاری ایالات متحده آمریکا در 16 سال گذشته این گروه‌ها ایجاد شده. اما پاکستان، وزیر خارجه پاکستان در واکنش به آنچه که ترامپ در مورد پاکستان صحبت کرده گفته، در روزهای بعد خواهیم گفت که سیاه چی است و سفید چی است، ایالات متحده آمریکا چه کارهایی را انجام داده و پاکستان که حامی تروریسم از طرف آمریکا شناخته میشه چه کارهایی را کرده. فکر میکنید واقعا ایالات متحده آمریکا هم چقدر در این مسائل نقش داره و اینکه تروریسم را واقعا در شکل دادنش نقش داشته باشه و در حمایت گروه های رسفگان مثل داعش که متهم هم شده آمریکا توسط روسیه و کشورهای رقیبش؟ ببینین، در طول 16 سال از لای متحده آمریکا تا کنین سیاست روشن در قبال پاکستان نداشته، همیشه پارادوکس گو در این حوزه بوده. ببینین، مادامی که به افغانستان و این سران از ایالات متحده آمریکا چیزهایی را بر ضرر پاکستان میگن و مادامی که با پاکستان میرن با سران پاکستان گپای خود پس میگیره. دور از تئوری توطئه شکی نیست که قدرت‌های بزرگ در جهت منافع خود تلاش و تقلا می‌کنند. جنبش‌های تروریستی، گروه‌های تروریستی جزء بازیگران بین‌المللی هستند و هر کشور در شرف تحقق اهداف و منافع خود با توجه به رویکرد متعارف و نامتعارف است. ولی امروز پاکستان متوجه باشین عکس‌العمل‌هایی که کشورهای خلیج در برابر قطر اتخاذ کردند، ما دیدیم که قطر در انزوای استراتژیک هم از لحاظ اقتصادی هم سیاسی قرار دادن و خوشبختانه امروز یک اجماع نسبی مبنی بر اضمحلال پایگاه‌های توریسم در جهان ایجاد شد، یک اجماع خودجوش که ظاهرا ایالات متحده آمریکا می‌خواهد در این بره با شکست داعش در سوریه و در عراق علمبردار این گفتمان باشه. و امروز پدیده توریسم یک پدیده جهانی شده. شما دیدیم که حتی اروپا و آمریکا هم در امان از یوغ
تروریسم و تروریست ها نبودن و نیستن. روی این دلیل فشارهای تاکتیکی را به سر پاکستان مبنی بر دستکشی از تربیه و پرورش تروریسم در این اواخر بیشتر شده. اما به اعتقاد ما هنوز هم ایالات متحده آمریکا مینیست یک پارتنر استراتژیک، نگاهش در قبال پاکستان تغییر نکرده، هنوز هم در اکثریت مسائل در امور سیاسی افغانستان از عینک پاکستان میبینه، هنوز هم پاکستان با تاسف در تعاملات سیاسی و امنیتی افغانستان سهیم هستند. ایالات متحده آمریکا در قبال پاکستان تغییر نکرده و هنوز هم به افغانستان و حتی از عینک پاکستان نگاه میشه از طرف آمریکا. جناب دکتر هم اشاره کردم اینکه هنوز کشورهای مثل ایالات متحده آمریکا در مورد در برخوردشان با پاکستان جانب احتیاط را در نظر میگیرند. چرا فکر میکنید چنین است؟ با وجودی که کشورهای مختلف در برابر پاکستان ایستاد شدند و گفتند که پاکستان حامی تروریسم در منطقه است. ببینید در عرصه بین المللی چند منفعت مطرح است. اولا اکثریت منافع در حوزه بین المللی منافع متغیر است. منافع نسبی و ثابت نیست، منافع نسبی است. ایالات متحده آمریکا به دلیل از اینکه اگر فشار بسیار بالای پاکستان بیاره و اگر چشم انداز خود از تقویت ارتش پاکستان در این باره تغییر بده، خب بدون شک پاکستان الटरनेटیو های دیگه بدیل ایالات متحده آمریکا و کشورهای غربی در کنار خود داره که جمله جمهوری خلق چین و جمهوری فدراتیو روسیه است. سرمایه گذاری 47 یا 46 میلیارد دلار در بندر گوادر از لحاظ ژئوپلیتیک و از لحاظ ژئواکونومیک موقعیت پاکستان واقعا شورای جهانی ساخته و این گپ کلان است. و آمریکا از این میترسه اگر بسیار فشار بیاره و اگر روی کرده خود از نرم افزاری به سخت افزاری کنه، ما بادا که از او مداری که ترسیم کرده کو مدار در پرتاب منافع ملی و امنیت ملی آمریکا ترسیم شده بود، پاکستان عدول کرده و باز مهار کردن پاکستان در زمان کوتاه محال خواهد بود. این از هند ایالات متحده آمریکا میتونه به عنوان یک ابزار در برابر پاکستان رقابت‌های خب همیشه ایالات متحده آمریکا در حوزه ایالات متحده آمریکا در حوزه آسیا پاسیفیک در خاورمیانه سیاست‌های چندگانه داشته. ایالات متحده آمریکا در کنار پاکستان مثلا ریاکتورهای اتمی هند تقویت میکنه، در کنار چین میره کره جنوبی و در این حال ژاپن حمایت میکنه. یعنی آنچه که بر ایالات متحده آمریکا مهم است گفتمان لیبرالیسم و هژمونیک شدن گفتمان لیبرالیسم در جهان است و همین لحظه چین در پول با پول آمریکا معامله میکنه. شما ببینین میزان جی دی ایف ازلای متحده آمریکا بین 14 تا 16 تریلیون دلار است. یعنی به معنای ازی که هنوز هم چین وابستگی اقتصادی با آمریکا داره، سالانه بیشتر از بین 300 تا 360 میلیارد دلار کالا از چین به آمریکا میره و در عوض 150 میلیارد دلار از آمریکا به چین میایه. این وابستگی اقتصادی سبب شده که چین نتونه پروازی که خودش میخواد آن آزادانه به شکل آزادانه پرواز کنه. یعنی همین لازم چین در قید از لای متحده آمریکا از لحاظ اقتصادی است و نمیتونه آنقدر فعل و انفعالات خود وسیع‌تر بسازه که پاکستان بدون شک با دنبال اقتصادی منافع اقتصادی خود چین هست، اما هنوزم در لاک یک سری نرم هایی است که از لای متحده آمریکا در جهان ترسیم و در جهان پیاده کرده. سپاسگزارم. جناب دکتر، ایالات متحده آمریکا و جامعه جهانی سازمان ناتو در افغانستان یکی از طولانی‌ترین جنگ را در حال تجربه کردن هستند و این جنگ هنوز پایان پیدا نکرده. ایالات متحده آمریکا پاکستان را مقصر می‌داند. آیا واقعا سیاست‌های دوگانه ارتش پاکستان و نیروهای نظامی و وجه ارتش و سازمان استخباراتی پاکستان سبب شده که جنگ در افغانستان به طولانی مدتی کشانیده شود و آمریکا و ناتو نتوانند در جنگ افغانستان پیروزی آنچنانی را داشته باشند؟ من فکر می‌کنم آنچه که ایالات متحده آمریکا نسبت به پاکستان نسبت می‌ده در گسترش ناامنی و حمایت از افراط‌گرایی میتونه یک نقطه قابل تأمل باشه، ولی فراموش نباید کرد که آنچه را که واشنگتن نسبت به اسلام آباد نسبت میته، واشنگتن دست به مراتب آلوده تر دارد. به همین دلیل که شما واکنش سیاست خارجی پاکستان در روزهای آینده شاهد خواهد بود که اینا بسیاری از ناامنی های منطقه از جمله تحولات افغانستان را به دوش ایالات متحده آمریکا خواهد انداخت و باور پاکستانی ها است که ایالات متحده در افغانستان شکست خورده، بنابراین توجیه شکست خود را میخواهد با حمایت پاکستان از افراطگرایی مد نظر قرار بده. من فکر میکنم که هر دو کشور همونطور که پیشتر من اشاره کردم در باز تأسیس گروه های افراطی و تغذیه فکری از اینا با مدیریت دو تا کشور توسط شماری از اعراب خلیج فارس هم در دوره جنگ سرد و هم در دوره پس از حادثه 11 سپتامبر میتونه قابل ردیابی و رمزگشایی باشه. به همین دلیل که پاکستانی ها
احتمالا اسناد را در اختیار خود خواهد داشت که مثلا شکلگیری گروه تروریستی القاعده. بله، وزارت خارجه پاکستان هم مشتار داده و ایالات متحده آمریکا که در روزهای بعد پاسخ آمریکا را در این زمینه خواهد داد. فکر میکنید اسناد مبنی بر این دست داشتن آمریکا وجود داره در ایجاد گروه های راسفکن؟ من باورم نیست که در این تردید وجود نداره که بخصوص در دوره جنگ سرد در باز تأسیس بسیاری از گروه های افراطی هر دو کشور برای اینکه جلوی توسعه و نفوذ کمونیسم را بگیره نقش داشتن و در دوره پس از حادثه 11 سپتامبر هم تا یک مرحله زیادی هر دو کشور نگاه یکسان داشتن به تحولات افغانستان و حتی ایالات متحده آمریکا از عینک پاکستان به تحولات افغانستان می نگریسته. اما ما باورم است که قدرت این انعطاف و چرخش در سیاست خارجی پاکستان نباید دست کم گرفت. اینکه پاکستانی ها شکیبایی از خود نشان به توی اسناد را براحتی در اختیار رسانه ها و افکار عمومی بین المللی قرار نده، من فکر میکنم یک نقطه بسیار مهم هست. پاکستانی ها احتمالا قرائن و شواهد نشان خواهد داد و به آدرس ایالات متحده آمریکا پیام های را خواهد فرستاد که آمریکایی‌ها احساس بکنه یا آقای ترامپ که تجربه سیاسی قابل توجهی و نداره و اینکه هنوز ایالات متحده آمریکا اقدام جدی در برابر پاکستان در جهت حمایت این کشور از گروه‌های راسفکن انجام نداده، در عمل شواهد و اسنادی است که فکر میکنید در اختیار پاکستان ها است؟ بدون شک. ببینید اصولا از زمانی که پاکستان در پیمان بغداد و سنتو در واقع خود را متحد غرب و آمریکا تعریف کرد به خاطر اینکه آسیب پذیری های دفاعی خود را در منطقه از جمله در برابر هند کاهش بده، در واقع پاکستان جزء از این محور بوده. بنابراین قطعا در این فرایند تاریخی دادستت های بین دو تا کشور وجود داشته، نه تنها نسبت به حوزه افغانستان، نه تنها نسبت به حمایت از گروه های افراطی از جمله شبکه القاعده، بلکه در بسیاری از تعاملات منطقه‌ای ممکن پاکستانی ها و آمریکایی ها اسناد را رد و بدل کرده باشه، به خصوص استخبارات پاکستان با استخبارات ایالات متحده آمریکا افشای از او میتونه آسیب پذیری های بر پیکر هر دو کشور از جمله ایالات متحده آمریکا که در حال حاضر خود را حامی مردم افغانستان ارزیابی میکنه مورد توجه و دقت نظر قرار بده. به همین دلیل است که آمریکایی ها در این فرایند دست باز نداره و تلاش میکنه که به گونه پاکستانی ها را بیشتر تحت فشارهای سیاسی، دیپلماتیک و رسانه‌ای قرار بده. من فکر میکنم که اینا نقطه های مهم و کوری هست که احتمالاً اگر این تنش های ادامه پیدا بکنه ممکن است در دهه های آینده ما شاهد افشا شدن اونها باشیم. سپاسگزارم آقای کیانی. حالا برخورد ایالات متحده آمریکا با پاکستانی که اسناد و شواهد داره مبنی بر اینکه ایالات متحده آمریکا رسما دست داره در ایجاد شماری از گروه‌های راسفکن چگونه خواهد بود؟ به اعتقاد ما پاکستان در این باره هیچ گونه سند را افشا نخواهد کرد، به دلیلی که پاکستان یکی از متزلزل‌ترین و یکی از بی‌ثبات‌ترین کشورهای جهان از رهگذر جغرافیایی و از رهگذر داشتن ظرفیت و پتانسیل افرادگرایی در جهان است. بله، پاکستان قوت ایالات متحده آمریکا را در جنوب آسیا و به ویژه در حوزه آسیا پاسیفیک درک کرده و پاکستان رقیب بالفعل و رقیب دیرینی خود هند میدانه و روی این دلیل پاکستان همیشه از سیاست تساهل و سیاست تسامح در برابر کشورهای غربی استفاده کرده. امروز اکثریت فیلم انفعالات پاکستان در بعض موارد به ویژه در همین حوزه تسلیحات اتمی مدیون کشورهای غربی به ویژه ایالات متحده آمریکاست و پاکستان ها در راستای تعامل معادلات منطقوی با تبانی و تشریک مسای امریکا نقش کلیدی داشتن و همکنون هم نقششان پررنگ است. یعنی به اعتقاد ما هنوز آنقدر روابط پاکستان و ایالات متحده آمریکا به وخامت نگراییده که پاکستان دست به افشاگری بزنه. در بود دیگر اشارات جناب ترامپ زیادتر اشارات تلویحی بود، یعنی خواست که یک سری گپای را به پاکستان بفهمانه که اگر شما بعد از این از موازینی که ما تعریف کردین، از خط سیری که ما ترسیم کردیم عدول کنین، ما یک سری شاخص ها و یک سری روی کارت های را روی دست خواهیم گرفت که باز آنگاه منافع شما در منطقه تامین نخواهد شد. حالا ایالات متحده آمریکا پاکستان را متهم به این میکنه که جنگ افغانستان را طولانی کرده. گروه های راسفکن از جمله طالبان که نزدیکی و روابط تنگ و تنگی با پاکستان دارند و همچنان دولت پاکستان و سازمان های امنیتی و نظامی پاکستان حضور آمریکا در افغانستان را باعث طولانی شدن جنگ افغانستان میدانند. فکر میکنید کدام پهلو میتونه بیشتر فربه باشه، حضور نیروهای خارجی و از جمله ایالات متحده آمریکا یا حمایت پیوسته طالبان
توسط پاکستان از گروه های راسفکن در افغانستان. ببینید آنچه که مشهود است حمایت بی قید و شرط پاکستان از گروه های داشت افغان به ویژه گروه طالبان در طی 15 سال اخیر و بیشتر از او از طالبان بود است و ایالات متحده آمریکا ملتفت به این شده است که در این برهه اگر جلوی پاکستان نگیره و پاکستان مبادا ببینیم شایعاتی که در افغانستان وجود بله. داره که بعضی از گروه های تروریستی در افغانستان از طرف کشورهای حوزه قفقاز حمایت میشن، این خود یک سری دغدغه‌ای را متوجه حال ایالات متحده آمریکا ساخته و پاکستان به اعتقاد ما بیشتر که ایالات متحده آمریکا در کدام کشور حضور نظامی نداره، بیشتر از 107 کشور جهان حضور نظامی داره، همکنون در پاکستان حضور نظامی داره، به اعتقاد ما حضور ایالات متحده آمریکا یک بخش یک متغیر نسبت به دوام جنگ در افغانستان بوده. اما آنچه که حائز تعامل است حمایت بی قید و شرط پاکستان از گروه های داشت افغان به شکل مشهود در طول 16 سال بوده. نقش تخریب گرایانه و نقش ویرانگر بیشتر از ایالات متحده آمریکا در دوام جنگ افغانستان پاکستان بوده داشت است. حالا پاکستان در همسایگی خود کشور را داره به نام هندوستان، کشوری که سالها با پاکستان جنگیده و جنگ های زیاد را هم پشت سر گذاشتند و مرز طولانی و جنجالی هم دارند. فکر میکنید در شرایط فعلی پاکستان تن در خواهد داد با توجه به بحرانی که در منطقه وجود دارد، تهدیداتی که از جانب هند متوجه پاکستان است و مسائل گروه های راسفکن و افغانستان مسائلی از این دست، تن در خواهد داد به فشارهایی که پاکستان بر آمریکا بر پاکستان وارد میکنه؟ ببینیم فشارهایی که تاکنون بالای پاکستان وارد شده فشارهای جدی نبوده. اگر فشارها جدی میبود کمک های خود ایالات متحده آمریکا در این باره قطع میکرد. ایالات متحده آمریکا این پدیده جدید مسئله جدیدی نیست که تا پاکستان از تروریسم و در کل از دهشت افغانی در منطقه در جهان به ویژه در افغانستان حمایت میکند. در طول 16 سال پیش ایالات متحده آمریکا خوب میدونستند که پاکستان سیاستش در قبال تروریسم و دهشت افغانی چیست، چرا 33 میلیارد دلار دادند. و امروز اگر ملتفت به این شدند که پاکستان واقعا حامی سراپا قرص دهشت افغان در افغانستان و در منطقه است، چرا کمک های خود قد نمیکنند؟ ایالات متحده آمریکا در کنار از اینکه ارمهای مادی در برابر پاکستان اقتصادی داره، ارمهای سیاسی هم داره. بله. رقیب بالقوه و بالفعل جانی پاکستان در کنار ایالات متحده آمریکا است. کمک ایالات متحده آمریکا از تقویت ریاکتورهای اتمی هند، و امروز هند یکی از متحدین استراتژیک آمریکاست و پاکستان این فرصت به هیچ وجه از دست نخواهد داشت. و این سیاست ها نرم پاکستان در قبال ایالات متحده آمریکا بعد از دوام خواهد کرد و این گپ کاهش پیدا. سپاسگزارم آقای دکتر. اگر ایالات متحده آمریکا خواستار جزا دادن پاکستان باشد، چرا کمکش به پاکستان را قطع نکرد؟ فکر میکنم واقعا عدم قطع کمک ها بر پاکستان میتونه چی پیامی داشته باشه؟ اینکه پاکستان همچنان مورد حمایت ایالات متحده آمریکا است یا تصامیم دیگری در مورد پاکستان گرفته خواهد شد؟ ببینید پاکستان بازدارندگی هسته‌ای خود را مرهون حمایت غرب از جمله ایالات متحده آمریکا میدانه. بنابراین اگر پاکستان امروزه به عنوان یک قدرت هژمونی منطقه‌ای در جنوب آسیا تبدیل شده، به خاطر حمایت ایالات متحده آمریکا از بازدارندگی هسته‌ای پاکستان در برابر هند است که در او زمان هندها بیشتر گرایش به بلوک شرق داشته. بنابراین این مناسبات یک مناسبات بسیار دیرینه است، من پیشتر اشاره کردم. افزون بر این هنوز قرائن و شواهد نشان نمی‌دهد که ایالات متحده آمریکا به دنبال تغییر موازنه استراتژیک در جنوب آسیا باشد. به همین دلیل است که این رویکرد سیاست خارجی ایالات متحده باعث میشه که با یک روند انعطاف پذیری و بیشتر سویه های دیپلماتیک با پاکستان تعامل صورت بگیره. آمریکایی ها درک میکنه که از نظر پاکستان تثبیت هژمونی هند در منطقه خطر مهم برای اسلام آباد ارزیابی میشه. با توجه به سیاست تمایل به هند که لابی های هندی در آمریکا داره شکل بندی میکنه، در واقع پاکستانی ها از این فرایند بسیار عصبانی هست. همچنین نقشی را که آمریکایی ها به تدریج میخواهد به هند در حوزه تحولات افغانستان قائل شود. بنابراین عده از استراتژیست های پنتاگون خشم و عصبانیت پاکستان محق میپندارند. حالا اگر تغییر رویکرد ایالات متحده آمریکا در مورد پاکستان این گونه باشه که شما میگین، چه نفعی میتونه در جنگ صلح افغانستان داشته باشه؟ وضعیت را در افغانستان چگونه رقم خواهد زد؟ آیا به سود افغانستان تمام خواهد شد یا بازیان افغانستان؟ اصولا باور من است که جنگ افغانستان در کنترل ایالات متحده آمریکا است.
و آمریکا کارگردان اصلی تحولات سیاسی و امنیتی افغانستان هست. بنابراین تا زمانی که اهداف ژئوپلیتیک منطقه‌ای در دستور کار سیاست خارجی آمریکا وجود داشته باشد و پایگاه‌های نظامی ایالات متحده در افغانستان بتانه آمریکایی‌ها را به اهداف ژئوپلیتیکشان نزدیک بسازه، جنگ در افغانستان ادامه خواهد داشت. ممکنه این با شکل و شمایل طالب باشه یا داعش باشه یا یک گروه دیگه باشه. دکتر، پیش از این که ایالات متحده آمریکا به افغانستان بیان، طالبان همچنان در افغانستان حضور داشتند و در برابر حکومت پیشین افغانستان، حکومت مجاهدین جنگیدند. عملا توسط پاکستان گروه طالبان حمایت می‌شد. شما نباید فراموش کنید که در او زمان پاکستانی ها متحد اصلی و استراتژیک ایالات متحده آمریکا محسوب می شود. به همین دلیل من پیشتر اشاره کردم که آنچه که در افغانستان گذشته و مردم افغانستان قربانی این روند شده، دیدگاه مشترکی وجود داشته در اسلام آباد و واشنگتن. و این دیدگاه مشترک هنوز هم میان پاکستان و آمریکا است؟ در حال حاضر من فکر می کنم که آینده روابط و مناسبات پاکستان و ایالات متحده آمریکا روشن نیست. فقط یک چیز روشن است، پرچالش بودن این روابط است. این که در آینده چی اتفاق میفته با توجه به متغیرهای چندگانه، من باورم است که پاکستان هم تلاش خواهد کرد که کماکان در محور غرب باقی بمانه و ایالات متحده آمریکا هم علاقمندی هست که از یک کشور قدرتمندی مثل پاکستان بتونه در راستای منافع ژئوپلیتیک خود در منطقه استفاده بکنه. ببینید، ایالات متحده آمریکا او قدرت برتر و بیمانند جهان امروزه نیست. درست ایالات متحده آمریکا هنوز قدرت هژمون است، ولی این قدرت در حال افول است و به تدریج قدرت‌های در منطقه شکل گرفته که هر کدام میتونه چالش‌های را برای سیاست خارجی آمریکا به وجود بیاره. در گذشته پاکستان یکی از متحدین بسیار نزدیک به ایالات متحده آمریکا بوده. با سرمایه گذاری 40 چند میلیارد دلاری چین در بندر گوادر که آقای کیانی به او اشاره کردن، فکر میکنید هنوز هم پاکستان به عنوان یک متحد استراتژیک آمریکا جای خود باقی است یا تغییراتی به وجود آمده؟ خب برداشت ما است که در دولت آقای ترامپ ما تغییرات نسبی را میتونیم نسبت به تحولات منطقه کلا، از جمله تحولات سیاسی و امنیتی آسیای میانه و جنوب آسیا و تا حدود خاورمیانه مشاهده بکنیم، اما کلیت ساختار سیاست خارجی آمریکا و به خصوص آنچه که در پنتاگون میگذره که بیشتر فرایند جنگ ها را مدیریت بکنه، است که پاکستان اگر مدیریت شود میتونه کماکان یک متحد ژئوپلیتیک، یک ذخیره استراتژیک سودمند و قابل تقویت برای تحولات سیاست خارجی آمریکا در این منطقه ارزیابی شود. با توجه به امی روند است که من پیشتر اشاره کردم، امروزه دیگه ترکیه اون نگاهی را که به ایالات متحده آمریکا داشت نداره و حتی روابطش با ناتو و با اتحادیه اروپا دچار یک فرسایشی بسیار جدی شده. امروزه ایران و ایرانی 20 سال پیش نیست، بلکه چالش‌های بسیار جدی را در برابر سیاست خارجی آمریکا و متحدان منطقه‌ای آمریکا به وجود آورده. بنابراین آمریکا به یک قدرت مثل پاکستان به باور من نیاز داره که بتونه از این طریق در کنار پاکستان ایستاد خواهد شد. ایالات متحده آمریکا تلاش خواهد کرد که پاکستانی ها مسیری را که در راستای منافع مشترک دو کشور مورد توجه قطع نظر قرار بده. منتها یک تعارض های بین منافع دو تا کشور در حال حاضر وجود داره که من پیشتر اشاره کردم. بله. پاکستان دوره جنگ سرد بدون چون و چرا از سیاست خارجی آمریکا تبعیت میکرد. پاکستان امروزه در واقع نسخه ای را که از واشنگتن پیچیده میشه دنبال نخواهد کرد، بلکه او مخرج مشترک را میگیره و آنچه که در تعارض با منافع پاکستان داره خود را به عنوان یک هژمون منطقه محق میدانه که در واقع در تحولات منطقه به عنوان یک بازیگر نقش مهم و مستقل از سوی آمریکایی ها داشته باشند. آقای کیانی، شما موافق هستین با توجه به تغییرات و تحولاتی که در سیاست های منطقه میان کشورها با وجود آمده، در قدرت های منطقه پاکستان هنوز را میتونه به عنوان یک مهره با ارزش یا یک همپیمان بسیار معتبر برای ایالات متحده آمریکا تعریف شود و در جای خود باقی بمانه؟ تشکر. پاکستان با توجه به داشتن چند مسئله در حوزه استراتژیک میتونه بله باشه. یکی داشتن منابع بشری بدون در نظر داشت عقلانیت سیاسی پاکستان در منطقه
موجب شده است که کشورها به پاکستان مینویسه یک بانک از منابع بشری در حوزه دهشت افکنی استفاده کنند. مسئله دومی حفظ توازن در حوزه آسیا پاسیفیک به ویژه جنوب آسیا مسئله دیگر است که این قدرت به پاکستان داده. و مسئله سوم آنچه که بسیار مهم است اتمی بودن پاکستان است. اتمی بودن پاکستان تقریبا مینس یک فاکتور بازدارنده در منطقه، مینس فاکتور بازدارنده در جنوب آسیا حائز تعامل است. و مسئله چهارم آنچه که بسیار مهم است نیاز کشورهای غربی به پاکستان در این برهه‌ای که داره جنگ افغانستان 16 ساله میشه، این فاکتور چهار فاکتور موجب شده است که ایالات متحده آمریکا و پاکستان در کنار هم باشه. این ظرفیت ها است. پس از این ایالات متحده آمریکا را انتخاب خواهد کرد یا رقیبان ایالات متحده آمریکا در منطقه و جهان چین و روسیه را؟ خب منافع پاکستان ایجاب میکنه که هم به شکل زمینی در کنار چین با توجه به سرمایه گذاری گزاف چین در پاکستان باشه و در این حال نه تنها که و همچنان اعضای متحده آمریکا با توجه به گفتمان برتر لیبرالیسم و در این حال مینسی قدرت جهانی در کنار خود داشته باشه. یعنی پاکستان نمیخواد که در تقابل واقع شه. سیاست های پاکستان همیشه در حوزه بین المللی سیاست های متغیر و سیاست هایی بوده که زود تغییر کرده. ما دیدیم که پاکستان در حوزه انعطاف پذیری سیاسی و یک از کشورهای مطرح در جنوب آسیا است. حالا پس از این روابط ایالات متحده آمریکا پاکستان و اتفاقاتی که در منطقه خواهد افتاد در مورد گروه های راست‌افکن چگونه؟ خب هنوز هم یک دیدگاه واحد مبنی بر اضمحلال پناهگاه های اصلی گروه های راست‌افکن در جهان وجود نداره. هنوز هم در گفته های ایالات متحده آمریکا که از زبان ترامپ ابراز شد دیدگاه واحدی که ما متوجه نشدیم که واقعا ایالات متحده آمریکا ملتفت به این شده که پایگاه توریستی در پاکستان اضمحلال منابوس شد یعنی. و در این حال اجماع کلی مبنی بر اضمحلال پایگاه توریستی در جهان به ویژه در پاکستان تاکنون ایجاد نشده که ما به این باور برسیم که واقعا بعد از این توریستان نابود خواهند شد و پاکستان دست شما پیشتر اشاره کردین و جناب دکتر هم به بحث پرداختن که ایالات متحده آمریکا با این واکنش های تندی که در برابر پاکستان داره منتظر پاسخ پاکستان یا واکنش پاکستان است. اگر پاکستان واکنش همچنان مثل گذشته باشه، همچنان به حمایتش از گروه های راست افکن ادامه بده، در آن صورت واکنش ایالات متحده آمریکا و اقدامات را که میتونه این کشور در برابر پاکستان انجام بده با خصوص چی خواهد؟ معمولا سیاست ایالات متحده آمریکا جمهوری خواه در ایالات متحده آمریکا در حوزه سیاست خارجی سیاست های واکنشی دارند و در برابر دموکرات ها سیاست های نرم داشتند. یعنی در ذات سیاست خارجی ایالات متحده آمریکا با اقتدار جمهوری خواهان است. به باور ما پاکستان دست از پرورش تروریسم در این فرصت نخواهد کشید و مینس یک متحد استراتژیک در کنار ایالات متحده آمریکا باقی خواهد ماند به دلیل از اینکه معادلات در منطقه برهم خورده. امروز شما ببینیم پناهگاه اصلی داعش در سوریه و عراق برچیده شده، تمرکز اصلی جهان به افغانستان شده. بدون شک شاید این داعشی که در افغانستان باشه رابطه با او داعشی که در سوریه بود نداشته باشه از لحاظ اقتصادی و از لحاظ مدیریتی، اما امروز ایالات متحده آمریکا در کل کشورهای غربی مینس یک پارتنر استراتژیک، نگاهشان در برابر پاکستان که مافی سابق هست تغییر نکرده و پاکستان مینس یک دوست استراتژیک در کنار ایالات متحده آمریکا بنابر نیازهایی که است باقی خواهد ماند. مقام های پیشین حکومت افغانستان رئیس جمهور پیشین امید کرزی از اظهارات ترامپ در قبال پاکستان بسیار استقبال کرده و حکومت افغانستان این اظهارات را پسندیده. فکر میکنید به وضعیت افغانستان تغییرات خواهد آمد و آنچه که ترامپ گفته میتونه به سود افغانستان باشه؟ معادلات منطقوی به ویژه معادلات جنوب آسیا معادلات نیست که به گفتار تغییر کنه، معادلات است که بیشتر پتانسیل عملگرایانه را میطلبه و تاکنون ما چیزی جز از گفتار نشنیدیم. نیاز است عملا اگر عمل ایالات متحده آمریکا اگر اراده مبنی بر اضمحلال پایگاه های توریسم داره عملا باید وارد میدان شه، عملا باید پایگاه های توریستی را نابود کنه. مقر شبکی حقانی مشخص است، شورای میرامشار هست، شورای کویت پابرجا است، عملا پایگاه هایشان مشخص است. ما مادامی باور میکنیم که ایالات متحده آمریکا در قبال مبارزه با توریسم به ویژه در قبال پاکستان گپایی که میزنه صادق است که عملا وارد میدان بشه، عملا پایگاهش رو نابود کنه در پاکستان. تاکنون چنین روی کرده عملگرایانه از جانب ایالات متحده آمریکا ما شاهد نبودیم. حالا شما فکر میکنید سیاست ایالات متحده آمریکا در قبال منطقه مشخصا پاکستان تغییر کرده یا شناخت ایالات متحده آمریکا از پاکستان دیگرگون شده و بیشتر شده؟ خب ببینید تحولاتی که در منطقه به وجود آمده و
بدون شک سیاست خارجی امریکا رو متاثر ساخته و به امروز مبدل شدن چین مینس یک قدرت اقتصادی، امروز پس هژمونیک شدن گفتمان کمونیسم برابری پوتین در جمهوری فدراتیو روسیه و در این حال خلق یک سری گروه های دیگی دور از دایره ایالات متحده امریکا در منطقه موجب شده است که سیاست خود امریکا به شکل نسبی و تکتیکی تغییر بده، به ویژه در جنوب آسیا، در قبال پاکستان، در هند. اما پاکستان ایالات متحده امریکا هیچگاه نمیخواد موازنه در جنوب آسیا برهم بخوره. قطع رابطه ایالات متحده امریکا با پاکستان موجب برهم خوردن موازنه در حوزه آسیا پاسیفیک به ویژه جنوب آسیا خواهد شد. سپاسگزارم. جناب دکتر، نگاه شما چه است؟ سیاست ایالات متحده امریکا در قبال پاکستان تغییر کرده یا شناخت ایالات متحده امریکا با گذشت 16 سال بیشتر شده؟ من باورم است که ایالات متحده امریکا در بحث مبارزه با تروریسم بیشتر به دنبال ابزار ابراز قدرت و هژمونی خود در منطقه هست. با توجه به امی روند است که ما شاهد تداوم جنگ در افغانستان هستیم، اگر ایالات متحده امریکا به دنبال باز تأسیس حکومت دموکراتیک و رفورم های سیاسی در افغانستان و پاکستان می بود، ما می توانستیم انتظار داشته باشیم که پاکستانی ها مجازات شود و امریکایی ها با درک دقیقی که ازش به وجود آمده در سیاست خارجی خود نسبت به پاکستان تغییرات ساختاری و ژرف به وجود بیاره. در این که هنوز در واقع سپهر یا نظم سیاسی که در او سپهر حقوق شهروندی و حاکمیت به احترام به حاکمیت ملت ها مورد توجه و دقت نظر قرار بگیره در کشورهای مثل افغانستان و پاکستان مشاهده پذیر نیست و در واقع زیستن در یک جامعه مدرن هم هنوز در هر دو کشور مشهود نیست. با توجه به غالب بودن یک تفکر پاکستان ستیزانه در جامعه افغانستان، رهبران حکومت افغانستان و شخص رئیس جمهور از دیدگاه های پاکستان ستیزانه و مقامات ارشد حکومت ایالات متحده امریکا هر از گاهی استفاده کردن، فکر میکنید این اظهارات ضد پاکستانی آمریکایی ها میتونه سودی برای افغانستان هم داشته باشه که به عنوان یک ابزار در برابر استفاده کرده حکومت افغانستان در رسانه ها؟ من باورم است تا زمانی که سنت های سرکوب گرایانه در داخل افغانستان به عنوان یک رویه سیاسی وجود داشته باشد و تا زمانی که ما با فقدان اجماع نظر سیاسی میان کنشگران سیاست افغانستان در واقع این وضعیت به این صورت ترسیم بکنیم و تا زمانی که با فقدان سنت های مدنی سهمدهی در تصمیم گیری و تصمیم سازی در فرهنگ سیاسی افغانستان این روند دنبال بکنیم، برداشت ما ایست که نه تنها رویکرد سیاست خارجی پاکستان نسبت به افغانستان تغییر نخواهد کرد، بلکه افغانستان با یک خلای راهبردی در حوزه قدرت ملی روبرو خواهد بود. بنابراین با یک چنین کشوری پاکستان که هیچ، حتی یک کشوری مثل تاجیکستان هم برداشت میسته که در واقع حاضر نخواهد شد که یک تعامل جدی و هوشمندانه را حکومت افغانستان در آنچه که در استراتژی ترامپ تغییرات نسبت به پاکستان آمده را خودش را در واقع به نوع سهمدار میدونه در این راهبرد و در نگاه ایالات متحده آمریکا نسبت به پاکستان. چقدر سهمدار است حکومت افغانستان و لابی هایی که حکومت افغانستان کرده چقدر مؤثر بوده؟ خب ببینید، اگر حکومت افغانستان موفقیت های زیادی می داشت، اول می تونست یک نظام مستحکم را به وجود بیاره که حداقل میزان نارضایتی مردم و نخبگان سیاسی افغانستان را کاهش بده. بله، در واقع یک درک یا یک مرور بسیار کلی نشان می ده که حکومت افغانستان فاقد او ظرفیت است که بتونه یک قدرتی مثل ایالات متحده امریکا را در روی کرد سیاست خارجی ایشان تغییر به وجود بیاره. ببینید، من پیشتر اشاره کردم که برای ایالات متحده امریکا اصولا منافع افغانستان مهم نیست و ایالات متحده امریکا به دنبال منافع ژئوپلیتیک خود به عنوان یک قدرت برتر جهانی هست. اما در مورد پاکستان گفته که ما به دنبال مبارزه با گروه های راسفگنی هستیم که در خاک افغانستان هستند، ولی پاکستان عملا این برای این گروه ها پناهگاه امنی درست کرده در خاکش. ببینید، این صدایی هست که از 2001 به این طرف همواره از سوی دولت های افغانستان با استاب داده می شد، ولی تا زمانی که آمریکایی های احساس می کردن که از آدرس پاکستان می تانه اهداف خود در منطقه پیاده بکنه، حتی جلوی فعالیت های بازسازی و نوسازی هی نمی گرفت. بنابراین روزی که منافع آمریکایی های ایجاب کرد که می تانه در واقع با یک روند جدید
این بحث دنبال بکنه، لذا بحث های در واقع فشارهای سیاسی بر پاکستان در دستور کار خود قرار داد، چنان که می رویه ما نسبت به ترکیه شاهد هستیم. اصولا قدرت های هژمون آنچه که برش مهم هست منافع هست، با توجه به این روند هست که تصمیم می گیره. ای که دولت افغانستان در چه مرحله هست، من فکر می کنم بسیار مضحک به نظر می رسه که دستگاه در واقع سیاست خارجی افغانستان تانسته باشه توسط لابی های خود در روی کرد سیاست خارجی آمریکا نسبت به تحولات افغانستان و جنوب آسیا و از جمله پاکستان تغییر به وجود آورده باشه. فکر میکنید که در منطقه مسائل تروریسم و مبارزه با تروریسم تغییرات به وجود خواهد آمد و ایالات متحده آمریکا در برابر تروریسم پس از این اقدام جدی انجام خواهد داد؟ ما باورم است که ایالات متحده آمریکا همچنان حیات خلوت امنیتی روس ها و چینایی ها را بیشتر برای خود یک تهدید ارزیابی میکنه و نفوذی به این منطقه را بیشتر در دستور کار سیاست خارجی خود داره. با توجه به این وضعیت تداوم حضور ایالات متحده در افغانستان به عنوان یک نقطه محوری برای استراتژیست های آمریکایی مطرح خواهد بود و حتی در چنین روند ما شاهد جنگ های نیابتی گسترده در داخل افغانستان خواهیم بود و متاسفانه باید بگویم که پروژه رشد داعش ممکنه یکی از اهداف بلند مدت در منطقه ارزیابی شود. سپاسگزارم آقای کیانی. بین اون آخرین پرسش، فکر میکنید وضعیت در افغانستان تغییر خواهد کرد با توجه به حرفایی را که ترامپ در قبال پاکستان زده؟ حالا پاکستان هم از طرف حکومت افغانستان متهم به این است که واقعا جنگ در افغانستان را حمایت میکنه و گروه های راسفکن را در خاکش پناه میده و به افغانستان میفرسته. این سیاست تا مادامی که حکومت افغانستان در داخل خود انسجام ایجاد نکند، تا مادامی که ما در بحران قانونیت و مشروعیت باشیم، تا زمانی که ذهنیت انحصارگرایانه معطوف به استبداد در ارگ حاکم باشد، تا زمانی که بین ارگ و سپیدار منازع به سر تقسیم قدرت باشد، تا زمانی که ما دکترین مدون در سیاست خارجی در پرتو منافع ملی افغانستان نداشته باشیم، هیچ گونه مفاد این استراتژی ترامپ به افغانستان نخواهد داشت. ایالات متحده آمریکا تعریف مشخص از توریسم در پرتو منافع ملی خود دارد، تعریفی که با تعریفی که ما داریم متفاوت است و در این حال سیاست های ایالات متحده آمریکا نه تنها در افغانستان بلکه سیاست در جنوب آسیا، در آسیا پاسفیک بوده. کشوری که خودش توان تدوین دکترین در سیاست خارجی نداره، چگونه میشه یک قدرت برتر جهانی مانند ایالات متحده آمریکا را ملتفت بی کنه که سیاست های خود در پرتو منافع کشور کوچک تدوین کنه؟ افغانستان در اختیار داره از این استفاده میکنه در رسانه ها. خب حکومت افغانستان بدبختانه به شهروندان دروغ میگه. حکومت افغانستان در همین روزا وارد معامله بسیار ننگین با پاکستان شده. نشست سه‌جانبه که به وساطت چین صورت گرفت بیانگر است که حکومت افغانستان وارد یک معادله ننگین پنهان با پاکستان شده و حصارکشی مرز دیورند مبینی است که حکومت افغانستان تا کنون فرمانبردار پاکستان بوده و خواهد بود. حکومت افغانستان در همین بره منظور سران حکومت است کمپاین میکنند که در انتخابات 1398 چگونه پاکستان میتونن منش یک لابی در کنار خود داشته باشند. بله. روی این دلیل هیچ گونه فایده اظهارات ترامپ در قبال صلح در افغانستان نخواهد. سپاسگزارم عارف کیانی، سخنگوی محور مردم افغانستان و دکتر عبداللطیف نظری، کارشناس روابط بین الملل از حضورتان در بحث و سپاسگزار از شما. به این لحاظ رابطه تالا آخری خط از ما شب بخیر. خدا نگهدار.